کتر بستنی Okay, you want to sit? It's okay. یاره گوجه بایی قربان یاره گوجه بایی آقا بای مرغابی بود آقا سیفیل چنده؟ ها اینجا بوده همه تسلیف برابر اشکال داره
اونجوری که مثل همیشه بود. اللوبیا خوشگلی داریم. اللوبیا جوانی داریم. اللوبیای بازار خوشگلی داریم. آقا جان سیت چی باز علاقه آره میگه ماشین گیره میاره او بجو بخانه دیگه ماشین گیره آقا همدان گردو بفرد. عالی عالی. قبول نگه. بله. ساده کنید. ساده نده. الان دکترای فکر کنده. زای بود بود.
نمیدونم کی زیر پای میشه. یک هفته تعطیله من دیگه سیب دست بزن نگاه بکن سیبش استخوانی الهی دل شاد الهی هرگز ناامیدی هر شی پنجم های بالا فقط 25 فقط 25 تا اما جناب دارش بیا جلوی بیا بلند اون باو تو هر جا دوست برافو عشان خوب یکی کو پاس سه بگیر اشکان اشکان خالد اشکان خیلی بده اگه تو جای دیگه خیانه سیر رو بیایی می بجایی یه بوشی دستی دیت چیز سلام بیایی بخواد یه بوشن نگاه بود خب رفت چیه؟ همه در تومانی